شیخانه بر خان بزرگان و بر گرده شیخان. در سهاری خشک و داغ حجاز، آن زمانی که شرک بود مجاز، گبر و ترسا و بت پرست و یهود، کافر و مؤمن و کبوتر و باز، وامداران دختران هبل، رازجویان زهره غماز، همدم سنگ و چوب و ماه منیر، ساحر و عارف و فقیه شعبد باز، شاعران شهیر صحراگرد، مطربان قلندر و طناز، فصلی از سال صلح می کردند، قصد احرام کعبه اعجاز، سوی مکه زهر رهی روان، از جنوب و شمال و راه دراز، پیر و برنا و مرد و زن با هم، در حرم گشته همدل و همساز، تا که ناگه یکی ز راه رسید از حنیفان و خواند این آواز، که یکی هست و نیست الا او، وحده لا اله الا هو. گفت آگه ز سر حق هستم، با خدا عهد تازه ای بستم، جبرئیل آمد و خودش دیشب بیرقی تازه داد در دستم، گفت با من که بت پرست نباش، که من از این و آن بری هستم، کنیه ام اکبر و صمد باشد، من نه چون رب مشرکان پستم، جایگاهم بر اوج افلاک است، فارغ از کون و لا مکان استم، بشنوید ای گروه جاهل کیش، من نه اهل شراب و نه مستم، لیک اینک من رسول الله دشمن قوم بت پرست هستم، بشکنم این بتان چو ابراهیم گردن سرکشان که بشکستم، یا چو موسی ز کوه طور دوان، تیغ بر کف که من حنیف استم، که یکی هست و نیست الا او، وحده لا اله الا هو. قوم آمد که ای پسر عمو جان، ای فدای تو هم دل و هم جان، از زمان قیام ابراهیم، یا که از عهد موسی عمران، کعبه این جایگاه ورجاوند، قبله‌گاه همین بودست و همان، شرک و توحید و کفر دیگر چیست، این همه قصه و فسانه مخوان، ما همه رهرو ره حقیم، هر یک از ما به راه خیش روان، این عمویت ابو لهب باشد، وان دگر بوالحکم و بوسفیان، این همه تهمت جهالت چیست، که زنی بر غریبه و خویشان، که همه جز شما نجس باشند، هم ردیف سگان و خوک و خران، بس کن این ره که آخرش جنگ است، ای محمد که می کنی اعلان، که یکی هست و نیست الا او، وحده لا اله الا هو. گفت حاشا که بگسلم پیوند، ار به تیغم برید بند از بند، از کلام برادرم موسی می دهم یک یک شما را پند، بشکنید این بتان هر جایی، که شما را کشیده اند به بند، خود منور به نور حق گردید، با زکات و جهاد و تیر و کمند،
گردن سرکشان فرو دارید زیر پای خدای دولتمند. وعده دارم ز جبرئیل عزیز که ز شام و مدائن و هلمند هرچه دارد عرب و یا که عجم شد غنیمت به امر رب بلند. دین از این پس فقط یکی باشد، غیر اسلام جمله گاو و خرند. چشم دل باز کن که تا بینی هم ابو جهل و بولهب در بند، که یکی هست و نیست الا او، وحده لا اله الا هو. خود بدین سان جهاد اکبر شد، شد هنر خار و جادوی زر شد. زیر تیغ بلند قوم جهاد خاطر ملتی مکدر شد. در سحاری خشک و داغ حجاز چه بدنها بریده از سر شد. گبر و ترسا و بت پرست و یهود جمله خار و خفیف و ابتر شد. هر که غیر از رسول گفت گریخت، یا که تسلیم حکم خنجر شد. هم زن و بچه اش کنیز شدند، هم تبارش پریش و پرپر شد. با شعار امت امت آخر مکه و غیر آن مسخر شد. این چنین است داستان حجاز، بی سوادی که خود پیمبر شد. پیش از آن که جهان دهد برباد، بایدش سفت و سخت کافر شد. که یکی هست و نیست الا او، وحده لا اله الا هو.